بهایی که بعضی هدف‌ها ازت میگیرن نه پوله، نه وقته، نه حتی درده. یه آدمه، خودت. قبل از مهاجرت انقدر تو فشار ایران غرقی که فقط یه جمله تو سرت میچرخه: فقط از اینجا برم بیرون. نه اینکه بدونی بعدش چی میشه، نه اینکه تصویر روشنی از آینده داشته باشی، نه اینکه بدونی قراره چی رو از دست بدی. فقط رفتن، فقط فاصله گرفتن، فقط نجات پیدا کردن از یه وضعیت که دیگه قابل تحمل نیست. میگی بقیه‌اش بعدن، میگی وقتی رسیدم درستش میکنم، میگی اول باید زنده بمونم، بعد به معنا فکر کنم. اون موقع هیچی جز فرار واضح نیست. نه آینده، نه هزینه، نه خودت. حتی نمیدونی کدوم بخش از تو قرار جا بمونه. مهاجرت تحصیلی کم کم میشه یه لیست، یه چیز قابل کنترل، قابل برنامه ریزی، قابل اندازه گیری. آزمون زبان، مقاله، ریسرچ، ایمیل، فاند، پول، همه چی قابل شمردنه، قابل تیک زدنه. میتونی جلو بری بدون اینکه مجبور باشی به چیزهای مبهم فکر کنی، به چیزایی که اسم ندارن ولی وزن دارن. ولی یه سری چیز هست که حتی اسمشون رو هم نمیدونی، نه چون مهم نیستن، چون هنوز بهشون نرسیدی، چون ذهنت هنوز درگیر زنده موندنه، نه فهمیدن. اوایل که مهاجرت میکنی خوشحالی، حتی اگه خسته‌ای، حتی اگه بدنت له شده، حتی اگه شبا خوابت نمیبره، حتی اگه هیچی سر جاش نیست. خوشحالی از این که دیگه گیر نیستی، از اینکه یه قفلی باز شده، از اینکه بالاخره حرکت کردی، حتی اگه ندونی به کجا. همین خوشحالی یه جور حواس پرتیه، یه لایه نازک که نمیذاره ببینی چی داره آروم آروم از زیر پات کشیده میشه. چیزها بی سر و صدا میرن کنار، نه با هشدار، نه با درد فوری، نه با علامت خطر. درداتو هول میدی پایین، میگی الان وقتش نیست، میگی بذار اول جا بیفتم، میگی بعدا میرم سراغش، برای اینکه همه چیز آروم‌تر شد. ولی واقعیت اینه، اون دردا نمیمیرن، فراموش نمیشن، منتظر میمونن، جمع میشن و لایه لایه رو هم دیگه سوار میشن. نه تازه، نه تمیز، یه زخم قدیمی که فقط منتظر یه فرصته و یه دفعه نه آروم، نه قابل پیش بینی، یهو باز میشه و همه چیز میزنه بیرون. ترم اول آمریکا دلتنگی رو حس نمی‌کردم. نه اینکه نبود، میدونستم هست، ولی لمسش نمی‌کردم. انگار دستم بهش نمیرسید، انگار مغزم رو حالت بقا قفل شده بود، انگار اجازه نداشتم به چیزایی فکر کنم که ممکن بود منو از حرکت بندازه. همزمان پول هم داشت فشار می آورد. من ترم اول ارشدم بدون فاند بود. پول یه درد دائمی بود، نه اوج داشت نه پایان، همیشه حاضر بود. بعدش فاند گرفتم، رفتم دکترا مستقیم. از بیرون به نظر پیشرفت می اومد، انگار همه چیز داشت درست پیش میرفت، ولی مشکل حل نشد. فشارا نرفتن، فقط شکلشون عوض شد. فشرده‌تر شدن، سنگین‌تر، ساکت‌تر. همه چی همزمان داشت اتفاق می‌افتاد، نه پشت سر هم، روی هم دیگه. انگار هیچ فرصتی برای نفس کشیدن نبود. برای گرین کارت باید ارشد رو وسط دکترا می‌گرفتم. صبح تا شب داشتم درس می‌خوندم. نه برای فهمیدن، فقط برای اینکه درس‌ها رو پاس کنم، فقط برای جلو رفتن، فقط برای اینکه عقب نیفتم. کنارش من بعد آزمایشگاه میرفتم، مقاله بعد مینوشتم، با 0 سابقه ریسرچ از ایران، با این حس دائمی که باید 2 برابر بقیه بدوم. 3 ترم همینجوری گذشت، با یه عادت ثابت، هل دادن همه دردها پایین، احساس خستگی، ترس، شک. آخر ترم 3 اون زخمه یهو باز شد، نه آروم، نه تدریجی، یهو. انقدر حالم بد بود که من اصلا سر امتحان ها نرفتم. به استادا ایمیل زدم،
خواهش کردم، نه برای نمره، برای وقت، برای که بتونم نفس بکشم. تراپی رو شروع کردم ولی فهمیده نمی‌شدم. نه از سر بدی، از ناآشنایی، از فاصله تجربه بین من و تراپی، از اینکه بعضی چیزا ترجمه نمیشن. دوباره سرکوب شروع شد، نه چون بهتر بود، چون بلدش بودم، چون یاد گرفته بودم، چون سالها تمرینش کرده بودم. از قضاوت میترسیدم. نمیخواستم اون آدمی باشم که نصف رها کرده، اون که کم آورده، اون که نتونسته دووم بیاره. تا آخر ترم 5 همینطوری گذشت، با فاصله، از شهر، از آدما، از ایرانیا، حتی از خودم. بعدش فکرای پایان دادن اومدن، نه نمایشی و نه ناگهانی، خیلی آروم و آهسته و ساکت. به فکر تموم کردن زندگیم بودم. لانگ دیستنس، پول، دوری، گرین کارت که خیلی ازم دور بود، دکترایی که نصفش مونده بود، همه چیز با هم وزن داشت. نه یه دونشون، همشون با هم دیگه. تنها چیزی که نگهم داشت خانواده‌ام بود. نه قهرمانانه، نه با امید بزرگ، فقط این فکر که زحمتشون بی نتیجه تموم نشه. آهسته خودم رو از ته دره کشیدم بالا. خیلی آروم، بدون که شعار بدم، بدون که وعده بخونم. اولش خیلی اذیت می‌شدم، اولش غریب بود برام، چون وارد دنیایی شدم که بلدش نبودم، دنیایی که باید ارتباط می‌گرفتم، دوستی‌ها رو شروع می‌کردم و فشار رو کمیش کمتر می‌کردم. اشر رو که گرفتم، پرونده گرین کارت رو فرستادم برای بررسی. از اونجا یه تغییر کوچیک اتفاق افتاد. تلاش جاش رو داد به صبر. من صبور نبودم، ولی فهمیدم زندگی با فشار مداوم جلو نمیره. آخرش اون چیزی که موند خودم بودم و خانواده‌ام. بقیه چیزا، کار، درس، مقاله، باشگاه، سبکتر شدن. نه مهمتر، نه بی اهمیت، فقط موقتی. بهایی که پرداخت شد پول نبود، وقت نبود، حتی درد هم نبود. اون آدمی بود که قبل از مهاجرت بودم. خیلی آروم و ذره ذره هر تیکش تبدیل شد به آدمی که الان هستم.